سلام خدمت خانم ها و آقایان، هر کی از هر جا صدامو میشنوه. اول باید عید تولد مسیح رو که ما میگیم سال نو میلادی به همه عزیزان هموطن و مسیحی تبریک بگم. میدونین که ما از تلویزیون پیام جوان صحبت میکنیم و امروز هم باز برنامه ای دارم در مورد شاعری که مثل خودم فرزند رنج بود، یعنی با زحمت و کار خودش یک عمر زندگی کرد، به مدارج عالی رسید که با ملک و شعرای بهار همدم و هم نشین بود وقتی که در غزل طرح اقتراح ریخته شد. این مرد اسمش هادی رنجی بود. سخن از هادی رنجی است، مردی که در سراسر زندگی پر افتخارش هیچگاه شانه از زیر بار کار خالی نکرد. چکش و سندان دو مونس دیرین او بودند و آهن سخت را به مدد آتش نرم می کرد و آن را به هر شکلی که می خواست در می آورد. او قفل ساز بود. در داخل مغازش این بیت شعری که می خونم در تابلوی نوشته شده بود و به تمام بینندگانش سلام می داد. می گفت: به ناامیدی از این در مرو، امید اینجاست، فزونتر از عدد قفل ها کلید اینجاست. مغازش البته تا 6 دهه قبل در ضلع شمال غربی میدان دروازه قزوین تهران نزدیک کوچه شیبانی مغازه موقر او دایر بود. این مغازه پاتوق دوستان ادبی رنجی بود. من نیز افتخار دوستی با او را داشتم و گاه گاهی به اتفاق دوستان شاعر به دیدنش می رفتیم. با دیدن ما لبخندی چهره مهربان و شکسته او را پر می کرد. دستی به پیشانی و ریشهای سفید خود می کشید و ضمن پاک کردن عرق از چهره ما را به نشستن دعوت می کرد. آن روزها بازار انجمنهای ادبی تهران گرم بود. انجمنهایی که اون روز وجود داشت از جمله انجمنهای ادبی صائب بود که در تهران با کمک دوست روانشادم خلیل سامانی موج، انجمن ادبی ایران بود که به همت استاد محمد علی خان ناصح، انجمن آذرآبادگان بود به مدیریت محمد دهیم، انجمن حافظ تهران بود در خیابان نادرپور، خیابان نادری منزل ملکپور، انجمن ادبی سعد بود در کلبه سعد. خلاصه هر کدوم از انجمنها یک شب هفته رو به خودشون اختصاص داده بودند. به شعرا در این جلسات اشعاری را که ساخته بودن می‌خوندند. در بعضی از انجمنها طرح غزل مطرح بود، یعنی غزلی از متقدمین انتخاب می‌شد و آن را به مسابقه می‌گذاشتند. شاعران شرکت کننده در انجمنها باید غزلی در وزن و قافیه غزلی که مطرح شده بود بسازند و در هفته بعد آن را در انجمن بخوانند. این بهترین شیوه برای شناخت قدرت و تسلط یک شاعر در کار شعر بود. رنجی همیشه غزل‌های مطروحه را زودتر به بهتر از دیگران می‌ساخت و این علاقه او را به کار شعر می‌رساند. این نکته را نیز باید بگویم که رنجی تحصیلات کلاسیک و عالی نداشت، ولی از 15 سالگی بر اثر علاقه‌ای که به شعر داشت
با آموزشی که در مدارس و مکتبخانه های قدیمی دیده بود قادر به خوندن و نوشتن بود و در اثر ممارست زیاد و آشنایی با شعرای بزرگ و شرکت در جلسات انجمنهای ادبی و ساختن غزلهای مطروح به تدریج به مرحله استادی رسید، تا جایی که شخصیتی مانند ملک و شعرای بهار به قدرت او در شعر اذعان کرد. این مسئله را روزی آقای، یعنی در واقع باید بگم روانشاد ودیع‌زاده، برایم تعریف کرد. او می گفت، البته او 50 سال پیش می گفت به من، نزدیک به 40 سال پیش روزهای جمعه در تهران جلسه ای داشتیم با حضور سید محمود فرخ، شاعر معروف خراسان، ملک الشعرای بهار و جمعی از علاقمندان به شعر. رنجی نیز در آن جلسه شرکت می کرد. شعرهایی را که ساخته بود برای ملک الشعرای بهار و فرخ و سایرین می خواند تا اگر اشکالی از نظر آنها در شعر او وجود دارد آن را تصحیح کنند. روزی مرحوم رنجی غزل شکسته است را که به اقتفای یکی از غزلهای رهی معیری با مطلع دوش از بیمهری آن ماه سیما سوختم ساخته بود خواند. این غزل رنجی اونقدر در بهار و فرخ به سایر دوستانی که آن روز در جلسه شرکت داشتند مؤثر واقع شد که آقای فرخ 100 تومان سله به مرحوم رنجی داد. 100 تومان خیلی پول بود 70-80 سال پیش. ملک الشعرای بهار نیز قول داد که این غزل رنجی را استقبال کند و هفته بعد در جلسه بخواند. هفته بعد هنگامی که بهار به جلسه آمد چند بیتی را در وزن غزل رنجی ساخته بود خواند، ولی در آخر گفت غزل من خوب نشد و آن را پاره کرده به دور ریختم. البته باید این را هم بگویم که این غزل رنجی از معروف در این غزلهای اوست و بارها و بارها در مطبوعات و کتابهای مختلف چاپ شده است. اون غزل این است، با ردیف شکسته است: ما را دل از کشاکش دنیا شکسته است، این کشتی از تلاطم دریا شکسته است. تنها ننالم از غم ایام و جور یار، باشد مرا دلی و ز صد جا شکسته است. ای گل برون نیاوردش سوزن مسیح، خاری که عشق تو به دل ما شکسته است. این حسرتم کشد که ز مرغان این چمن، بال من فلک زده تنها شکسته است. یک دل به سینه دارم و یک شهر دل ستان، بازار من ز گرمی سودا شکسته است. بس نادر افتد که بماند دلی درست، زن طره شکسته که دلها شکسته است. ما دل شکسته از می مهر و محبتیم، مینای ما ز نشعه صهبا شکسته است. هر چیز بشکند ز بها افتد، ولیک دل را بها و قدر بود تا شکسته است. هر کس به ملک صبر و قناعت نهاد پای، دست 1000 گونه تمنا شکسته است. رنجی کجا روم ز سر کوی او، که من پای جهان دویدم اینجا شکسته است.
سهارا بیابان است، ولی سهارای ما بزرگترین و مجهزترین فروشگاه در شمال کالیفرنیا است که با ارائه بهترین گوشت تازه 100% حلال، نان تازه روزانه همراه با هزاران محصولات غذایی منحصر به فرد در زیر یک سقف جهت ارائه به هموطنان گرامی گرد آمده است. رستوران سهارا با عرضه بهترین و لذیذترین غذاها و کبابهای ایرانی با سرویس سفارش تلفنی میزبان شما و عزیزانتان در شهر دابلین بریا خواهد بود. تلفن تماس اریا کد 925 999 8242. این غزل رنجی رو خیلی ها استقبال کردن، حتی ابو تراب جلی در مرگ رنجی این غزلش رو استقبال کرده بود که میخونم براتون. همونطوری که عرض کردم، رنجی مردی بارسته، آزاده و زحمتکش بود و از نیروی بازوی خود نان میخورد و در تمام عمر مدح کسی را نگفت. رنجی در تاریخ 1286 شمسی در تهران به دنیا آمد و از 15 سالگی به شاعری پرداخت. او رنجی تخلص می کرد. نام او در اصل هادی پیشرفت بود، ولی چون انسان رنج دیده‌ای بود، تخلص رنجی را برای خود انتخاب کرد. مرحوم صغیر اصفهانی، شاعر معروف اصفهان که از دوستان مرحوم رنجی بود و من هم افتخار آشنایی با او داشتم، هر وقت به اصفهان می رفتم به خدمتش می رفتم. مرحوم صغیر اصفهانی از رنجی و تخلص او یاد کرده است. به گفته رنجی باید گنجی تخلص می کرد. او این هدف خود را تو این شعر بیان کرده: رنجیان شاعر معانی سنج، رنج ها برده در سخن سنجی. رنج گنج آورد، روا باشد که به گنجی بدل شود رنجی. رنجی 53 سال در تهران زندگی کرد و در آخر عمر بر اثر ناراحتی قلبی آنفاکتوس کرد و به بیمارستانی در خیابان بیلای تهران انتقال یافت. او در تاریخ 4 اسفند ماه 1339 درگذشت. رنجی تا روزهای آخر عمر خود مردی بزلگو، شوخ و دوستی مهربان و صمیمی و انسانی صدیق و با ایمان بود. درست به خاطر دارم 2 روز قبل از درگذشتش برای عیادتش به بیمارستان رفتیم. من بودم با دوستان شاعرم مشفق کاشانی، مهرداد ابستا، روانشاد محمدعلی بهستا و چند نفر دیگر از شاعران تهران. در حالی که رنجی با کمک لوله اکسیژن نفس میکشید، با دیدن ما خندید، نگفت بنشینید، چیزی نیست، 2-3 روز دیگر تموم میشه. راست میگفت، 2-3 روز بعد دیگر تمام شد و در میان ما نبود. پس از مرگ رنجی، روزنامه ها و مجلات تهران و شهرستان ها با چاپ عکس و مطلب از او تجلیل کردند. انجمن های ادبی تهران برنامه های ویژه‌ای به یاد او برگزار کردند. انجمن ادبی صائب که ذکر خیرش گذشت و رنجی عضو آن بود، جزوه‌ای در 50 صفحه حاوی اشعاری که در مرگ رنجی به وسیله شاعران ساخته شده بود چاپ کرد. یک شعرش مال من بود. همه اشعاری که ساخته شده بود چون از دل برآمده بود، دلنشین بود. روانشاد دوست بزرگ من، ابوتراب جلی، شاعر استاد نیز با استقبال از غزل شکسته است رنجی که قبلا خوندم براتون، مرثیه‌ای برای رنجی ساخته بود که آن را برایتون میخوانم. جلی ساخته بود: ما را نه دل ز داغ تو تنها شکسته است، هر جا دلیست همچو دل ما شکسته است. بعد از تو گر قدم به سر گل نهاده ایم، خار مصیبتی است که در پا شکسته است. رنجی، نمانده بی تو نشاطی
به بزم اونس، پیمانه سرنگون شده، مینا شکسته است، ساقی شکسته ساغر و مطرب شکسته چنگ، این کاسه کوزه بر سر دنیا شکسته است. با اون همه خزف که به بازار زندگی است، سنگ حوادث این دور یکتا شکسته است. ای دوست با سکوت تو در محفل ادب، بازار لفظ و رونق معنا شکسته است. هرچند از غم تو جلی را شکست دل، دل را بها و قدر بود تا شکسته است. رنجی سراسر زندگی رنجی سراسر رنج و تلاش بود. زندگی او میتواند برای بسیاری از علاقمندان و شیفتگان شعر و هنر سرمشقی باشد، تا بتوانند در سایه کوشش و تلاش و خودآموزی خود را به نقطه‌ای که مورد نظرشان هست برسانند. و اما شیوه رنجی در شعر، رنجی به علت علاقه‌ای که به صاحب تبریزی داشت به شیوه هندی متمایل شده بود و تمام آثار خود را در این شیوه عرضه داشت. او خود در این مورد میگوید: رنجی ار حافظ شیراز دل از دستم برد، داد جان دیگری صاحب تبریز به من. شعر رنجی روان، ساده، محکم و پخته است. دیوان رنجی چند ماه پس از مرگش به کوشش دوستان شاعرش به وسیله کتاب فروشی زوار انتشار یافت. رنجی زندگی و احساس خود را طی غزلی با ردیف میپیچم برای ما تشریح کرده است. به راستی نیز این شعر آینه تمام نمای زندگی این انسان شریف است. مردی که گاه غم زندگی خود را میخورد و گاهی غمگسار مردم اندوهگین بود. رنجی در مرسی سرایی نیز دست داشت و مراسی که ساخته است در دیوانش چاپ شده است. یکی از غزلهای رنجی رو براتون میخونم. این غزل را رنجی در مرگ یکی از دوستان خود ساخته است، در حالی که انسان فکر میکند دوستان رنجی این غزل را در مرگ او ساختند. با دست خیش کردم تی گل نهان به خاک، اما چو من نکرده گلی باغبان به خاک. رفتی ز دیدم ولی از دل نمی روی، کردت عجل چو گنج اگرچه نهان به خاک. در خاک جان خیش کسی نسپرد، ولی من خود تو را سپردم ای بهز جان به خاک. بی آرز تو خار بود گل بدیدم، رفتی تو چون که باغد سر به روان به خاک. خواهم که جان برآیدم از سینه با نفس، خواهم که جان برآیدم از سینه با نفس، تا رفتی از کنار من ای دل ستان به خاک. ای دوست جز تو محرم رازی نداشتیم، رفتی تو هم ز دشمنی دشمنان به خاک. تا روی تو به خاک نهان شد،
به حیرتم، تابند از چه مهر و مه آسمان به خاک. تا از کفم برون شدی ای گوهر امید، شد دیدم ز هجر تو دریا فشان به خاک. رنجی ز کوی دوست به جنت نمی رود، زان رو که سر نهاده بر این آستان به خاک. غزل دیگه ای از رنجی میخونم تا ببینیم به کجا میرسیم. قمار عشق یکی از غزلهای رنجیه که در واقع تصویری از زندگی خودشه. به خویش از فعل زشت منعم و درویش میپیچم، خطا از این و اون میبینم و بر خویش میپیچم. بود چون نیش عقرب ناروایی دیدن مردم، من غم دیده هم دایم به خود زن نیش میپیچم. بکش دست دست سرم بر پای من کم پیچ ای ناسه، که من از پند بی جای تو بر خود بیش میپیچم. کسی چون من نباشد در قمار عشق بی پروا، کسی چون من نباشد در قمار عشق بی پروا، که من در پاک بازی سر زهر تشویش میپیچم. من از عشق و جنون دم میزنم دایم، نمیدانم در این ره چون نهادم پا سر از هر کیش میپیچم. گهی غمخوار خود گه غمگسار مردمم، رنجی زهم تومار هستی را من دلریش میپیچم. آخرین غزلی که از رنجی میخونم غزلیه که در استقبال از یکی از غزلهای رهی معیری ساخت. غزل رهی بود: اونقدر با آتش دل ساختم تا سوختم. رنجی این غزل رو استقبال کرده با این مطلع: دوش از بیمهری آن ماه سیما سوختم، با کمال تشنکامی پیش دریا سوختم. آن که با هجران به امید وصالش ساختم، در کنارش ذاتش شرم و تمنا سوختم. حسرت دیدار خورشید رخش دارم هنوز، گرچه از تاب رخش گاه تماشا سوختم. سوختم اما نبودم شمسان یک جا مقیم، چون چراغ کاروان هر شب به صد جا سوختم. من که دانی ذاتش مهرش دلم جایی نسوخت، با رقیبان بود گرم صحبت اینجا سوختم. در دل سنگش شد آخر برق آهم کارگر، این منم که از آه آتشبار خارا سوختم. گفت روزی میشوی فرداز وصلم کامیاب، شامها در انتظار صبح فردا سوختم. گرچه دارد عاشق دل داده از اندازه بیش، ذاتش هجرش من دلخسته شبها سوختم. عشق بی پروا سبب شد تا میان انجمن، گرد شمع عارضش پروانه آسا سوختم. با رهی همراه در این معنیم رنجی که گفت، با رهی همراه در این معنیم رنجی که گفت، اونقدر با آتش دل ساختم تا سوختم. روان شاد. این پایان برنامه ما بود، تا جلسه بعد.
تبلیغات شما با بخش بازرگانی پیام جوان رساتر از همیشه، فراتر از مرزها، همراه با آخرین تکنولوژی روز در مجله، اینترنت، تلویزیون و تلفن همراه برای همگان قابل دسترسی است. با ما باشید تا همیشه جوان باشید.